ژاپن، یاپونیا در عصر 19. در عصر 19 ژاپنی‌ها سیاست درهای بسته را پیش گرفته بودند. آنها نمی‌خواستند با کسی همکاری کنند، چون که آنها می‌گفتند ما در یک گوشه دنیا قرار داریم، کاری ما برای ماست. سال 1853 نماینده امریکا با یک کشتی که در آن بحرنوردی امریکایی هم بود وارد ژاپن گردیدند. آنها به ژاپنی‌ها گفتند سیاستی درهای بسته تان را یک طرف بگذارید، با ما همکاری کنید. باز امریکایی‌ها قید کردند اگر با ما تجارت کنید خوب، اگر نه با توپ‌های ما روبرو خواهید شد. ژاپنی‌ها جلسه ای کردند. در آخر راضی شدند تا با امریکایی‌ها تجارت کنند، زیرا زوری آنها به امریکایی‌ها نمی رسید. آنها میان هم یک قرارداد را به امضا رسانیدند که از 12 ماده عبارت بود. همین بود که دیگر کشورهای غرب، علل خصوص کشورهای اروپا، آهسته آهسته وارد ژاپن می‌گردیدند. این عمل دولت‌های خارجه اختلاف‌ها را در ژاپن میان هم زیاد کرد. بعد از این اختلاف‌ها راهبریت در ژاپن نو شد. از سال 1868 امپراتور میژی که آن 45 سال قدرت را در دست داشت. ترقیات امروزی ژاپن یاپونیا از همین دوره، یعنی از نیمه دوم عصر 19 شکل میگیرد. امپراتور نمایندگان خود را به اروپا، به آلمان، به فرانسه، به انگلیا روان میکرد. بروید ببینید این کشورها چگونه‌اند، چه نوآوری‌ها دارند. همین بود که ژاپن از یک کشور فئودالی به یک کشور مدرن تبدیل یافت. در دوران او خدمت حربی از سن 20 سالگی حتمی شد. سربازان تعداد آنها در همین دوره از 18,000 به 33,000 رسید. در سال 1893 تعداد سربازان ژاپنی از 250,000 نفر زیاد شد. چنانه که به همگان معلوم است ژاپن کشوری است که آن کوهسار و جنگلزار است. 17% زمین کشت است و خلاص. آنها با فکر افتادند برای دریافت زمین‌های پهناور و کارم. سال 1894 در کره دهقانان شوریدند. کره از چینی‌ها کمک پرسید. آنها هم کمک کردند. ژاپنی‌ها بر آن فکر افتادند که اینها برای ما خطری هستند، باید اقدام کنیم. آنها هم در کره حضور پیدا کردند. 18,000 سرباز ژاپنی در کره حاضر شدند. همین طور مناسبت‌های چین با ژاپن بد می‌گردید. کار تا به جایی رسید در سال 1894 آنها بر ضد هم جنگ اعلام کردند. بعدها چینی‌ها شکست خوردند. ژاپنی‌ها صاحب آب‌های شرق گردیدند. آتش بس میان این دو کشور در سال 1895 بود.